داداش شما چرا انقدر زود میرید؟ من که میخواستم امشب همینجا باشید. راستش زن داداش، ما همون آدمای زمان قدیم هستیم. مناسب نمیدونیم خونه یه خواهر یا دخترمون بمونیم. توی خونه‌ات یه وعده رو بودیم. همون کافیه. باشه درسته. هر جور خودتون صلاح میدونی. این بار شما تشریف بیارین کلبه درویشی ما. عروسی گیتی و ظفره. انشالله به محض اینکه تاریخش مشخص شد بهتون اطلاع میدیم. واقعا خیلی تبریک میگم، اما فریحه به من چیزی نگفته بود. خاله، آبجی فردوس همین چند لحظه پیش بهم گفت، واسه همین نتونستم بهتون بگم. آها که اینطور. نفیسه خیلی خیلی بهت تبریک میگم. ماشاءالله گیتی دختر دوست داشتنیه. انشالله خداوند خوشبختش کنه. آبجی بریم؟ آره تا خونه برسیم خورشیدم طلوع میکنه. خب صفیه جان، خدا حافظ. सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल